کمایکل سلام. یک ویدیو دیگه است درباره تحولات افغانستان و اینکه دیگه دنیا کسته تحولات را از کدام نگاه کسته تو منه وقتی که یک جای کانفلیکت میشه است تمام زیاد متاثر غریب مردم میشه. در نظر از ما که یک اعداد و شمار که موتو کنی امی حالات که میشه در تحولات میشه منیزو چقدر غریب مردم ها کسته متاثر میشه چقدر پرسنت پاپولیشن میشه. در نظر از ما یک ایمپورتنت فکتری کانفلیکت است یا تحولات است که ممنیز تو کنی. الجزیره کسته دنا خوب آرتیکل کسته پابلیش کرده و سورس زورم کسته منیزو کسمان شو خاص طور پر یک چند اعداد شمار بود درباره ازرجات که زی کانفلیکت مردم متاثر میشد. در نظر من اینترستینگ بود که و ما خیال کردم که ضروری است که قوما کسته کم دربارهش کسته خبر باشم. خب امیتر که می پر کسته شما منگرن ای آرتیکل از الجزیره منیزی کسته یه استاتستیکس اولنیش که ما میخواستم شیر کنم و درباره ازی است وقتی که کجا کانفلیکت میشه مردم کوشش من از جایی که جنگ است از اونج خود رو برو بدر کنه کم د محفوظتر ایریا کسته بوره. نورمالی پیش یک ویدیو که ما جور کردم درباره کانفلیکت که گفتم درباره رینگ رودز بود گفتم موستلی کانفلیکتس کسته از هزارجات کسته کم است زیاتر کسته د گرد کسته زیاتر جنگ او فسادا بده د منیزی 20 سال لیکن منیزی کانفلیکت کسته یک اعداد شمار کسته درباره د کندی و بامیان ما که منیزی موجوده تحولات که شده منیزو چقدر پرسنت مردم شده که کافی در نظر از ما خوشروبه است و اعداد شمار د طور مثال کسته مردمایی که د منی خود افغانستان کسته دیسپلیس شده یعنی مطلب از یک جایی کم غیر محفوظ محفوظتر جایی منی خود افغانستان که مفقده تقریبا کسته 9 میلیون مردم کسته اینترنلی کسته دیسپلیس شده. دیگه منیزو کسته بامیان وری صبح که مطلب منیزو تقریبا جنگ مومگی نشده نارملی لیکن منی خود بامیان کسته خالی کسته تقریبا 90,790 آدم کسته یعنی قریب 1 لک آدم کسته خالی منی خود بامیان مردم خانه خیله کده ده بلی کوه رفته یا ده منی اطراف کی رفته بدن 90,000 یا قریب 91,000 آدم کسته منیزو دیسپلیس کسته شده. یعنی مطلب کتا داد شماره اکچوال چیز پرسنتیج چی میتونه اکچوال نمبرز میتونه زیاد باشه ازو کده باوجود ازو به هر حال یعنی منی افغانستان که پورا صوبایش که جنگ و فساد کی قصد شده منیزی که است تمام زیاد دیسپلیسمنت که شده اینترنلی مردمایی که دیسپلیس شده قندوز است تمام اوله که منیزو تقریبا 99,000 مردمایی که است دیسپلیس شده. دومنه نمبر که است بامیان دیگه مطلب اینه مردمان گفت نارمالی چیزا که است اینترنلی دیسپلیس که مردمان شده باید او جایشونه که مطلب منیش کانفلیکت زیاد است مثلا که است هلمند و قندار متوانی مخص مردمان اینترنلی دیسپلیس نشده یا د زیرو که مثلا پنشیره دیگه که مومینگرن تو خان تقریبا دو چیزا پروینس که مردماشی بسیار کم اینترنلی دیسپلیس شده یک پکتیکای دیگه کست پنشیره تزی روزایی که مطلب کانفلیکت شده یک مطلب کم کونه استاتستیکس است او خزیات نیه مطلب تزی که نو دیولپمنت که درو د پنشیر میشه زو که د پیشتر مطلب از ما دزو یالی جدید شاید مردم کم دیسپلیس شده لیکن باوجود ازو هم کسته از تمام زیاد ای که مطلب مرنیزی 91,000 مردم خالی از بامیان دیسپلیس شده برای از ما کسته کم دیگه unexpected بوده منیزی کسته باوجود ازو که مطلب خالی د منیزی که ایویکویشن پروسس شد مطابق ازی کسته امریکا و دیگه ملکا مشترکه را گپشر مزنه خالی امریکا را گپش نمزنه امی مطلب منی نیتو الاینس شکرش قصد بود اینا که زیر جازاخ که برده از منی ایرپورت که برد از منیزو کسته تقریبا 1,13,500 نفر کسته اینا از منی ملک کسته برو بدر کده و اقوام متحده مطابق درو توقعونه که تقریبا 9 میلیون آدم کسته ملک را کسته منی چند ماه آینده کسته ایله کنه یعنی منی 4 ماه کسته میتنه پنجال کسته چیزا کسته 500,000 یا 5 لک آدم یا 9 میلیون ار کدام شکرش زیاد فامیلیار و عادات شمار کسته میتنه کسته ملک ایله کنه. خو اینی مردم ای که مطلب از 1 لک آدم بنا صرف زیر جاز برد و 5 لک آدم کسته چیزا کسته میتنه از منی ملک کسته منی 4 ماه کسته بوره و تقریبا 9 میلیون کسته اینترنلی دیسپلیس شده و بامیان کسته منی زو خاص طور پر بامیان قندوز است تمام زیاد افکتد شده. ای خو یک
ایسه کانفلیکت است. دیگه ایسه کانفلیکتی تر است که چقدر مردم کست از خوراک کست متاثر میشه. آلردی پیش از اینکه مطلب کانفلیکت کست شروع شد از یک سیوم آبادی افغانستان کست آلردی کست مردم فود اینسیکیوریتی داشت. فود اینسیکیوریتی مطلب چی تر است که همیشه برای خوراک اویلیبل نباشه، یعنی یک وقت خوراک داشته باشی یک وقت کست خوراک نداشته باشی، یا مثلا اگر راه تو امداد ملاو نشنه تو کست چیزش نی گوشنه بومنی. دیگه یک سیوم آبادی افغانستان، یعنی آبادی افغانستان 38 میلیون است، از من 38 میلیون کست یک سیومش کست چیزا موره درو. دیگه منیزو کست مطابق ورلد فود پروگرام کست تقریبا 2 میلیون اولادای ریزه کستن نونوا کسته یا بچای ریزه کسته آلردی از کمی خوراک کسته میل نریشمنت کسته منیز کسته شکار است. دیگه نه خو بسیار چیز است. بس ای تر است که یه خو جنگ فساد است، علاوه جنگ فساد دیگه چیز که اینا زیاد نقصان داده و کسته خوشحالی بده. یعنی می خوشحالی که امسال مری افغانستان رفته از منیزی کسته 40% یعنی 40% کراپ خور کسته اینا کسته از دست ده. منیزو کسته یہ کسته نه صرف ده حد کشاورزی کسته 40% کسته حاصلات کشاورزی کسته نقصان داده. علاوه ازو کسته لایو استاک کی دبلیزی کسته دیپندنت است و گوسپو خورو بوزو گو اینا اشیام کسته از خاطر دراوت کسته کافی منیزو نقصان کرده. علاوه جنگ خوشحالی کسته یک فکتری دیگه است که دمانی زی غربت کسته چیزا کرده. دیگه منیزی یعنی تقریبا اگر مو وقتی که مو میگه یک سیوم میگه از منی هر 3 نفر یک نفر شی شاید و قزن اندازه نشنه دیگه این اکچوال نمبر که مو میدی بس منیزو کم اندازه زده میشه. یعنی تقریبا 14 میلیون مردم کسته تقریبا کسته گوشنه موره و ذره دی چیزا داره، ذره دی هلپ کسته دمونه دی داره. بس برای از ما که اعداد شمار که منیزی کلو چیزا بود کافی مطلب پریشان کن والا کسته او کسته دایکندی است. این مطلب منی افغانستان الان که غربت منی پوره افغانستان است، لیکن بعض جاها کسته امرجنسی است. یعنی امرجنسی یعنی شما منیزی میب که منیش کستنش تو منن مطلب فهمین گو جای نیه تبالی مطلب قحطی که موقع شرمزنی، لیکن یک استیپ قریبی قحطی کسته است. منیزو کسته رید چیزش کسته امرجنسی منی رید کسته از منی از درجات کسته دایکندی منیش کسته زیاد چیز است. یعنی مطلب منی افغانستان 4 دنه تر صوبه است که امرجنسی سیچویشن داره. یکش کسته دایکندی، دیگهش کسته فاریاب است، غور است و کسته بدخشان است. مطلب یعنی 4 صوبه منی افغانستان چیزه. دیگه ما میخوایم دایکندی رو کسته یک نمبر شی بدم علاوه دایکندی بامیان رم کسته. دیگه یعنی سورس دیتا از نه کسته از بله آی پی سی است که مطلب نه چیزا کده اونایی که میخواه انترستید خودی اکچوال چیزش بخانه نامی چیزا خود اکچوال آرتیکل کسته بخانه خود سورس ما برای سکرین خود کسته وردم از منی اینزی کسته شما گرفته توغمه تنین. لیکن ما میخوایم بای ما پسته بله تیبل تاکه مو نمبر زر کسته مو بخانی منیزی کسته یک چند نمبر کسته کافی خوش رو باسته. دیگه اینا مو که فود اینسیکیوریتی رینا کسته منی مختلف فیز کسته داده، فیز 1 2 3 4 5 کسته فهمینه قحطی کسته 4 کسته امرجنسی که اونایی که ضرورت داره مدد شونه که اگر مدد نشنه اونا کسته گوشنه موره. دیگه منی ازی کسته یعنی بامیان را که موتوغ منی بامیان کسته تقریبا 50,000 آدم یا 10% پاپولیشن کسته دمونی امرجنسی سیچویشن از لحاظ خوراک کسته که اگر اونا مدد ملاو نشنه اونا کسته گوشنه موره. لیکن سیچویشن کسته دمونی دایکندی بسیار الارمینگ است. یعنی تقریبا 25% پاپولیشن کسته 1,29,000 آدم کسته دمونی امرجنسی سیچویشن قرار داره از لحاظ خوراک. ما فیز 3 شرنم فیز 3 شم و آدم است که ضرورت در فیز 2 شم فیز 1 شم کسته. لیکن این نرمو درو گبی او آدم ها میزنه که پرسنتیج میزنه که منی امرجنسی است. دایکندی کسته 25% مطلب شسته که از منی هر 4 آدم کسته یک آدم کسته دمونی خوراک لحاظ کسته امرجنسی که اگر اونا خوراک ملاو نشنه اونا کسته گوشنه مطلب منی نیکست سٹیج اگر در جنگ و فساد بوره و چیزا کسته
نو رژیم که آماده اگر اینا که است اکانومی رو هندل نتنه یا که است امن آورده نتنه یا مطلب قد بین الاقوامی اداره که است اینا کار کده نتنه قد دیگه ملکا که است کار کده نتنه میتنه اینمی امرجنسی سیچویشن که است بورد منی فیمین که است من مردم که است شکار قحطیش نه دیگه برای ما که است بسیار در نظر از ما عدد شمار ضروری بود که ما قد قومای که است شیر کنم چرا برای از ما کم از کم الارمینگ بودی نمبرز که است. خب یک مطلب یک فود انسیکیورتی را بس دیگه د معامله غربت که است. خب وقتی که غنی که است تبالی دبلی حکومت بود مطابق خود از او که مطلب و عدد شمار داده بود او گفتد که است تقریبا 90% پاپولیشن افغانستان که است در روز که است از $2 که است کم کماینه. این مطلب آمدنی مردم از $2 کم در یک روز 90% پاپولیشن که است. یعنی بس لیکن مردمایی که از خط غربت کم که است زندگی مناده منیزو که است و تقریبا که است 54% پاپولیشن که است. یعنی از نصف که زیاد مردمایش که است از لیول غربت که است از خط غربت که هم که است کم تا زندگی نه. برای زو که است الارمینگ سیچویشن منیز ما برای زو بود که مطلب اینی یک میپ که است اینا نشون داده که منیزو که است نشون میده که هر صوبه که است منیزو شرح غربت که است چقدر است. منیز اگر توخ کنی یعنی تا که داده دیکندی منی دیکندی که است 90% پاپولیشن که است از سطح غربت تا زندگی نه. یعنی منی افغانستان که میقص که صوبه داره از منی صوبهش که است دیکندی غریب ترین صوبه افغانستان است که منیزو 90% پاپولیشن که است از شرح غربت از خط غربت که است پاورتی لاین که است از او که است بلود از شرح غربت که است از او که تاتر که است زندگی من. دیگه بعد از دیکندی که است قندار هلمند سمنگان است که مطلب شرح غربت که است دمنی زیاده لیکن باوجود از دیکندی که است هم غریب ترین صوبه که است دمنی زی که است. خو این یک چند عدد شمار بود که در نظر از ما که است امپورتنت فاکتور است. دیگه دمزی افکت امیناره که شراره که مردم تومونه بس کم اندازه زده موشه که اگر یک صوبه که است 90% مردم شکست از سطح غربت تا زندگی نه چه از منی به تقریبا 1/4 پاپولیشن یا 25% پاپولیشن که است شکاری چیز است امرجنسی فود کرایسیس که است در منیزو است. خب مردمش توان زور نداره که شور بخوره منیزو که است اینا که است ضرورت داره. بامیان دیکندی در نظر از ما که دو صوبه منی افغانستان که است حالات چی کافی خراب است. یک خو انترنلی دیسپلیسد مردم داره سکیوریتی مسئله داره خشکسالی مسئله داره دیگه اینا که است فود سکیوریتی مسئله داره لیول غربت که است این سیچویشن است دمنی چیزا که است. خب ما همین که است ویدیو رو بندم امید دارم که این انفورمیشن یا استاتستیکس که است برای شما که است معلومات افزا بوده باشه. تشکر شاوشم.